بله. سلام. ارغوان خانم هستن؟ شما؟ من فروزانفر هستم، بهار. بهار؟ بله. شما برادرشون هستی؟ بله بله. تشریف دارن؟ الانشون نیستن، رفتن بیرون، شوهرتون افتاده، اومدن میگم بهتون زنگ بزنم. خدا نگهد. الو؟ الو؟ چی شد؟ چی گفت؟ قد کرد؟ هر طوری شده باید نشونی خونش رو پیدا کنی. بگو کی زنگ زد؟ کی؟ بهار، زن بهزاد. چی کار داشت؟ میخواست باهات حرف بزنه، منم گفتم نیستی خونه. ببین ارغوان، خوب گوش کنین دارم چی میگم. اونی که باید نگران لو رفتن گذشته باشه بهزاده، اونه که باید جواب پس بده، نه تو. آره، حق با توه. اونی که باید نگران باشه اونه، نه من. پس اگه دوباره زنگ زد نشونی اینجا رو بهش بدم دیگه. ها، بسا یه ذره بیشتر راجبش فکر کنم. ببخشید. خواهش می‌کنم. پس چرا مهندس خبر از شما؟ حتما، چشم. به پیشنهاد من بیشتر دید. حتما، سلام برسید. خدا. آقا فرزانفر، بله. حسین آقا چی میگه؟ تشریف می‌بریم؟ با اجازتون آقا منوچهر. چیه حسین آقا، باز دوباره چی شده؟ خسته نباش مهندس. قربان. پمپ 1300 تن مشکلی براش پیش اومده. احتمال میدیم که ترکیدی باشه. دستگاه رو خاموش کردید؟ بله خاموش. خب باید چیکار کنیم؟ یه چی باید باز بشه، دمونتاژ تعمیر بشه. خرجش چقدره؟ 4-5 میلیونی میشه. چاره نیست. بگو بیام واکنم ببرن تعمیر. باشه چش. قربان. آقا فرزانفر. بله. چی شد پاپه؟ هیچی دیگه، گفتم بیام واکنم ببرن تعمیر. درست میشه. چی شد؟ توافق کردین؟ چرا از خودش نپرسیدین؟ شما که خوب با هم چیک کپی کردین. ببین داداش، من برگشتم که حسن نیتم رو ثابت کنم. من بهتره بشه این بدبینی ها بگی چی شد، بلکه بتونم یه کمکی کنم. پیشنهاد شراکت داد، منم خیلی مؤدبانه جواب سربالا بهش دادم. حالا مگر حس کنجکاویتون ارضا شده، لطف کن برو ببین اونجا چه اتفاقی افتاده. ممنون. یه روز پمپ میکنید، یه روز قالب تصادف کنید، یه روز دوله میکنید. بله بفهم. الو سلام آقای آذرنیا. من نگار فروزانفر هستم. اگر خاطرتون باشه توی کمپ هم دیگر دیده بودیم. بله شناختم، امرتون. میخواستم ازتون خواهش کنم اگر امکانش باشه یه قراری بذاریم همدیگر از نزدیک ببینیم که راجع به یه موضوعی با هم صحبت کنیم. چه موضوعی؟ راجع به همین قضیه ازدواج خواهرتون با بهزاد. شرمنده خانم، من حرف تازه‌ای ندارم. شما هم جایی که لقمه رو دور سرتون بچرخین و دنبال شاهد بگردین، بهتره برین سراغ همون بهزاد دامادتون. همه این بدبختی ها زیر سر اونه. آقای آذرنیا، ازتون خواهش میکنم، من قول میدم خیلی وقتتون رو نگیرم، فقط چند دقیقه. باش، من الان دارم میرم استودیو،
شمارتون افتاده، نشونی به همین شماره اس ام اس میکنم اگه خواستین بیاین اونجا. خیلی ازتون ممنونم. خدا نگهدار. خب چی شد؟ کنارت چقدر حال من بهتره از این حالی که این روزا میشه داشت، اگه دنیا هرچی که داشتم گرفت. بله سلام. سلام بفرم. آقای آذرنیا تشریف دارن؟ ببخش شما، من فروزانفر هستم، باهاشون قرار داشتم. باشه بفرم داخل، صداشون بکنم. ممنون. خب سینا یه بار دیگه میریم. ببینید خانم، من شرایط شما رو کاملا درک میکنم. میدونم سخته براتون باور کنید آدمی که این همه بفرمید بهش اعتماد داشتین و چه میدونم کارخونه پدریتون رو سپردین به شال تو زرد از آب در اومده. من ازتون خواهش میکنم، تمنا میکنم پای خواهر منو به این ماجرا باز نکنید. اون به اندازه کافی سر این رابطه غلط زهر بخورده، بعد از طلاق 2 ماه دور از جونش مثل مرده ها افتاده بود گوشه خونه. واسه همین دلم نمیخواد کسی اون گذشته کپک زده رو براش بالا پایین کنه و حالش رو خرابتر کنه. من شرمندم، نمیتونم نشونی خونه رو بهتون بدم. من قبلنم خدمتتون عرض کردم ما قصد مزاحمت و دردسر نداریم. خواهر من فقط میخواد از نزدیک خواهر شما رو ببینه که چند تا سوال ازش بپرسه. همین دیگه. مشکل اینجاست که سوالای شما واسه خواهر من حکم شکنجه رو داره. شرمنده، اصلا دلم نمیخواد اون آرامشی که با هزار بدبختی به دست آوردیم سر کنجکاوی شما از دست بدیم. اگه نمیخواستید این موضوع رو با من مطرح نمیکردی. من فهم کنم الان یه چیزی هم به شما بدهکار شدم. نه نه نه، منو ببخشید، من اصلا قصد بدی ندارم. ببینین آقا سینا، من نگرانی‌های شما رو کاملا درک میکنم، ولی خواهش میکنم شما هم وضعیت ما رو درک کنید. خواهرم بهار از وقتی این قضیه رو شنیده خیلی به هم ریخته، حالش اصلا خوب نیست. اگه این ملاقات صورت بگیره تکلیف خیلی چیزا مشخص میشه. خواهش میکنم، من قول میدم شما دچار هیچ مشکلی نشین. خیلی خب، حالا بفرمایید چایتون رو میل کنیم. ممنون. کنارت چقدر حال من بهتره از این حالی که این روزا میشه داشت، اگه دنیا هرچی که داشتم گرفت، ولی دست تو توی دستم گذاشت. سلام نگار جون، چی شد؟ گرفتی آدرس ازش؟ مگه قبول میکرد؟ با هزار خواهش و تمنا بله گرفتم. دست درد نکنه، زحمت کشیدی. تو می نویسم. لواسون، دراسیا، خیابون چشمه. باش فهمیدم، ممنون نگار جون. بهار، خوب فکراتو کردی؟ مطمئنی میخوای بری برای دیدن این دختره؟ نه، ولی فکر میکنم دونستان حقیقت خیلی بهتر از اینه که یه اون با شک و دو دادی زمین. خیلی خوب، پس لاغه سب کن منم بیام با هم بریم. نه نگار جو، ممنون، ترجیح میدم تنها برم. تو برو خونه، منم زود میام. باش، مراقب خودت باش. خدافز. خدافز.
بله. سلام. منزل خانم آذرنیا؟ بفرمایید. من فروزانفر هستم. بهار فروزانفر. بله، بفرمایید داخل. بفرمایید. ممنون. اگر قند نمیخورین خورما و کشمش هم هست. متشکر. خواهش میکنم. تنها زندگی میکنید؟ چرا تنها؟ با خواهرم و برادرم و یه مستخده. البته ازشون خواستم امروز نباشن که شما راحت تر باشی. لباس مشکی پوشیدین، خدای نکرده اتفاقی افتاده. خیلی مطمئن نیستم اتفاق همه اون چیزی باشه که واسه من پیش اومده. بعد از اون طلاق اجباری مادرم فوت کرد. حس گناه و شکست منو تا مرز افسردگی و جنون برد. مدت ها افتاده بودم گوشه خونه این مرده ها. از تنهایی پناه بردم به گریه. بعدشم برای فراموش کردن خاطرات بد گذشته با مردی ازدواج کردم که بزرگترین شانس زندگیم بود. ولی از بخت بد من این شانس هم از دستم رفت. الان سوگوار چند تا مصیبتم. واقعا متاسفم. ممنون. بگذاریم. شما که برای دلداری و احوال پرسی اینجا نیومدین. بهتره بگین با من چی کار دارین. میخوام بدونم حرفایی که برادرتون به خواهرم گفته حقیقت داره یا نه. کاملا هر چی گفته حقیقت داره. منو به حساب ازدواج کرده بودیم. چایتون رو میل کنین. ممنون. ازدواجتون چند وقت طول کشید؟ خیلی طول نکشید. 5-6 ماه. قول داده بود بعد از چند هفته منو به خانوادش معرفی کنه. ولی خب اصولاً بهزاد آدم خوشقولی نبود. ببخشید. میتونم شناسنامتون رو ببینم؟ تو شناسنامه چیزی ثبت نشده. عقد موقت بود. قرار بود همه چی مخفیانه بمونه. تا یه فرصت برای عقد دائم مهیا بشه. ولی هیچ وقت نشد. به هم علاقه داشتین؟ خانم فروزانفر، ازدواج منو به حضرت حاصله یه علاقه نبود. نتیجه یه عشق داغ و آتشین بود. شبیهش رو فقط تو کتابا میشد پیدا کرد. یه بیقراری دیوونه وار، از اونایی که نه خواب داری نه بیداری. بعضی وقتا انقدر به هم اسمس میدادیم و تو رویاهای همدیگه شریک میشدیم که باتری موبایلم تموم میشد. یادمه یه بار نوشته بود: به وسعت قلب کوچکم به یادت هستم. شاید کم باشد، اما قلب هر کس همه زندگی اوست. هنوزم دارمش. بخوایم ببینی؟ نه، احتیاجی نیست. بعد از عقد ماه عسل رفتیم کیش. وقتی برگشتیم یه آپارتمان گرفتیم و زندگیمونو شروع کردیم. منتها مخفیانه و دور از چشم همه. مسخره است نه؟ چایتون سرد نشه. ناراحتتون کردم؟ نه. هنوزم با هم ارتباط دارین؟ به هیچ عنوان. من و بهزاد بعد از جدایی دیگه همدیگه رو ندیدیم. میتونم ازتون خواهش کنم همین الان بهش زنگ بزنین، ازش بخواین که بیاد اینجا؟ ببخشید. خواهش میکنم، میخوام صحت ادعای شما رو با چشم گوش خودم ببینم و بشنوم. معذرت میخوام خانم.
ولی من برای آرامشی که الان دارم بهای سنگینی دادم. حاضر نیستم به شما ندستش بدم. پس آرامش من چی میشه؟ فکر میکنی با این وضعیت میتونم مثل گذاشتم زندگی کنم؟ اون دیگه مشکل من نیست. خواهش میکنم اگه این موضوع حقیقت داشته باشه، من باید تصمیم مهمی برای زندگیم بگیرم. تا مطمئن نشم نمیتونم. شما از چی میخواین مطمئن بشی؟ از اینکه وقتی بهزاد روبروت واسه رو تو چشمات نگاه کرد بازم این حرفا رو میزنی یا نه. از اینکه حرفایی که درباره عشقتون زدی واقعیت داره یا نه. واقعا فکر میکنی من دارم بهتون دروغ میگم؟ چرا که نه. شاید تو چند نفر دیگه سر قرارز مرز نامعلومی تصمیم گرفتین زندگی من و شوهرم خراب کنی. از کجا معلوم این حرفایی که زدی یه مش تهمت و افترا نباشه؟ نه خانم، شاید من آدم ساده‌ای باشم، اما اونقدر ساده لوح نیستم که صرف ادعای شما کبریت بکشم به زندگی. روز بخیر. شنیدم آقا بهزاد با پولی که از پدرتون بهش ارث رسیده میخواد یه کار جدید شروع کنه. خودش بهت گفته؟ نه، از نیک خواه شنیدم، وکیلی که قبلا پیشش کار میکردم. بهتون که گفتم من و بهزاد با هم هیچ ارتباطی نداری. من خبر نداشتم. ظاهرا شما از خیلی چیزا بیخبری. چایتون زرد شد، میخوای عوضش کنم؟ سلام بهزاد، ارغوانم. برای چی زنگ زدی؟ اگه شنیدن صدام ناراحتت میکنه میتونم قطع کنم. نه، یعنی این منظورم این نبود. خوبی؟ ممنون. تو چطوری؟ از زندگی جدیدت راضی هستی؟ خدا رو شکر خیلی بهتر از چیزیه که تصورش میکردم. سعی نکن با این دروغ هرس منو در بیاری. کاری داشتی زنگ زدی؟ رفته بودم پیش نیکخواه، گفت بهت پیشنهاد شراکت داده. نمیدونم چرا ولی فکر کردم باید بهت اختار بدم. در مورد چی؟ راجب نیکخواه. راستش یه چیزایی در موردش هست که من فکر میکنم بهتره بدونی. مثلا چی؟ پای تلفن نمیتونم بگم. بهتر قرار بذاریم از نزدیک هم دیگه رو ببینیم راجبش صحبت کنیم. مهمه؟ آره، اگر نبود که اصلا بهت زنگ نمیزدم. الانم اصراری ندارم، میتونی قبول نکنی. حالا کجا باید بیام؟ لواسون. بقیه نشونی واسط اسمس میکنم. فقط یه خورده دور نیست؟ به تو شاید، ولی من خونم اینجاست. عزم، اگر دوست داری میتونی با همسرت بیای. اینجوری میتونیم بیشتر با هم دیگه آشنا شیم. خدافظ. خسته نباشید خانم سلطانی. خیلی ممنون. دارم برای بچه‌هاش درست میکنم. دستتون درد نکنه. خب بالاخره تونستی راضیش کنی؟ موقتا بله. چرا موقتا؟ راستش خانم ببخش. خواهش میکنم. راستش نمیدونم، شاید نرم شدن منوچه به خاطر پولی که عمو برام گذاشته. البته همه جون شوهر من اصلا یک کلام نیست. امروز یه چیزی میگه، فردا یه چیز دیگه. بعدش هم از وقتی که با بهزاد مشکل پیدا کردن عصبی شده. اصلا با هم حرف نمیزنه. به هر حال باید باش مدارا کنی. بعد بهش زمان بدی تا خودشو با این موضوع تطبیق بده. ایشالله همه چی درست میشه. امیدوارم. من مطمئنم که تو مادر خوبی میتونی بشی. ممنون. امیدوارم خودم هم بتونم مادر خوبی بشم. یعنی چی؟ راستش منم برای گرفتن بچه تقاضای حضانت دادم. چطور ممکنه؟ شما که متأهل نیستین عمه جون.
آخه دیگه تعهل شرط حضانت نیست، هر آدم مجردی هم میتونه این کارو بکنه، فقط یه شرط و شروطی داره که باید رعایت بشه. چقدر عالی، خیلی خوشحالم. منم خوشحالم. فقط خواهش میکنم تو زمانی که قطعی نشده به کسی چیزی نگو. مطمئن باشین تا وقتی که شما نخواهی کسی چیزی نمیفهم. ممنون. بریم شیرینشو به اسم بدم با چایی. سلام. تنها اومدی؟ میبینی که خیلی خوب. چرا اونجا وایستادی؟ بیا تو این خونه همش مال خودته. این فقط یک دهم چیزایی که دارم. بیا بریم تو. نه همینجا خوبه، هوا خیلی سرده، توقع که نداری اینجا حرف بزنی. بیا، نمیخوای خونمو ببینی؟ خونم چطوره؟ خوشت میاد؟ خب پس برای همین با آقای داوودی ازدواج کردی؟ چه اشکالی داره؟ خودتو هم که همین کارو کردی، به خاطر منفعت بیشتر دخترمو تو گرفتی و شدی مدیر کارخونه عمود. قضیه من با تو فرق میکنه، خودتو با من مقایسه نکن. چه فرقی میکنه؟ ببین بهزاد، من و تو برای پولدار شدن هر کدوممون یه راهی رو انتخاب کردیم، ولی خب قبول کنیم وسط کاری که من کردم شرافتمندانه تر بود، چون من لااقل مجبور نشدم مثل تو از خون پدرم بگذرم و با زیر پا گذاشتن عشقم با پول و قدرت عمو ازدواج کنم. من از خون پدرم نگذشتم عقبا. انگیزه اصلی ازدواج من با بهار، حالا به جز علاقه، یه زندگی آروم و بی‌دردسر بود. و دلیل اصلی جدایی من از تو پول نبود، دروغ بزرگی بود که اول زندگی گفتی. واقعا؟ یعنی دروغم انقدر بزرگ بود که حاضر شدی مثل یه توفاله بندازیم دور؟ من هیچ وقت با تو همچین کاری نکردم. میگن نشونه عشق سه تا چیزه: انتظار، سختی، انتها. من دوتای اول خوب تعامل کردم عقبا، ولی خب نتونستم خودم فدای عشقی کنم که مدام به هم دروغ میگه. نه دیگه نشد. داری راجع به یه چیزی حرف میزنی که خودت نداری. تو فقط وقتی میتونی ادعای صداقت کنی بهزاد که همه چیو راجع به گذشتت بزنت گفته باشی. اینکه عاشق یکی دیگه بودی اما به خاطر پول با بهار ازدواج کرد. ببین عقبا، من نیومدم اینجا که بخوایم گذشته ها رو زنده کنیم. بهارم از رابطه من و تو هیچی نمیدونه، نمیخوامم هیچ وقت بدونه. پس ازت خواهش میکنم این بحث رو تمومش کن، بگو موضوع مهران چیه. بهزاد انقدر سعی نکن وانمود کنی من برات مهم نیستم. تو این همه راه نیومدی که راجب نیک خواه بشنوی، اومدی که منو ببینی. چون هنوزم به این فکر میکنی.
عشقی که بینمون بود، درست نمیگم؟ به من نگاه کن، یه لحظه به هم نگاه کن. بهزاد، شجاعت حقیقی یعنی این که به ندای قلبت گوش کنی. من و تو هنوز خیلی فرصت داریم، میتونیم از نو شروع کنیم. از کجا معلوم؟ شاید این دفعه همه چی همون جوری شد که آرزوشو داشتیم. عربان، برای این حرفا دیگه خیلی دیر شده. خواهش میکنم این بحثو تمومش کن. یه نگاه به دور و برت بنداز. من الان دیگه ثروتمندم. اگه تو بخوای، اگه برگردی، همه این ثروت میشه مال تو. فقط کافیه قبول کنی. ببین ارغوان، تو دختر خوبی هستی. منم به تو علاقه مندم. اما کدوم خواستم، کدوم جنون، کدوم عشق؟ شاید خیلی از این حرفا دروغه. تا وقتی با همین از عشق میگیم نباشیم، قولمون حتی دروغه. از این عشقایی که زنجیر میشه، هوسهایی که دامنگیر میشه، میترسم چون دلم بی‌اعتماده به احساسی که بی تأثیر میشه. نه این که عاشقی حال خوشی نیست، نه این که زندگی بی عشق میشه. فقط کاش بین این حسای مبهم بفهمم آخرش چی عشق میشه. حرفی که نگاهی نمی گفته و می گفته، اتفاقیه که گاهی